تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما دوستداران قرآن کریم. در ادامه بررسی قواعد اولیه روحانی قرآن کریم در خدمت شما عزیزان هستیم با درسی جدید. در برنامه‌های گذشته اگر بیننده برنامه خودتان بوده باشید ما درباره حرکات کوتاه فتح، کسره و ضمه صحبت کردیم. همچنین درباره حرکات کشیده آ، ای و او که اونها هم به نحوی فتح، کسره و ضمه بودن، با این تفاوت که بعد از فتح الف قرار می گرفت میشد آ، بعد از کسره ضمه بعد از کسره اگر یا قرار می گرفت میشد ای و بعد از ضمه اگر واو قرار می گرفت میشد او. حرکات کشیده آ، ای، او و همچنین درباره ساکن و تشدید هم صحبت کردیم. این علائمی که مهم هست تا ما در کلام الله مجید به آنها دقت بکنیم و بدانیم که چگونه اینها رو بخوانیم وقتی که در مصحف شریف دیدیم. یکی از موارد دیگری که زیاد جلب توجه میکنه حتما برای شما عزیزان وقتی که مصحف رو باز میکنید و نگاه میکنید در آیات کلام الله مجید در بالای حروف یا احیانا پایین حروف بعضی وقتها شما علامت فتح و کسره و ضمه رو میبینید، اما دو تا فتح با هم یا دو تا کسره با هم یا دو تا ضمه با هم. ما درباره فتح صحبت کردیم که فتح صدای ا میگیره، هر حرفی که فتح داشت اگر بعدش الف اومد صدای آ میگیره. کسره اگر به تنهایی بود صدای ا میگیره آن حرف، اگر بعدش یا آمد یا یک حرکت نداشت صدای ای میگیره. اگر ضمه آمد صدای او میگیره آن حرفی که ضمه داره، حرکت ضمه روش هست. و اگر آن حرفی که حرکت ضمه داره بعدش واوی آمد که حرکت نداشت صدای او میگیره. اما اگر دیدیم دو تا فتحه با هم بود، دو تا فتحه روی هم یا دو تا کسره با هم، دو تا کسره با هم نوشته شد یا دو تا ضمه با هم نوشته شد، چی میشه؟ شکلش رو با هم ببینیم که چطور، بعد درباره صحبت بکنیم که این علامت اسمش چی هست و چرا دو تا نوشته میشه و چطور خونده میشه. مهمتر از اون و مثالهاش رو با هم خواهیم داشت. تصویر رو با هم ببینیم. همچین تصویری رو شما در همچین حرکاتی رو میبینید در صفحه کلام الله مجید. دو تا فتحه با هم روی هم، احیانا شاید یک مقدار این فتحه یک کمی عقب و جلو هم بشه، یا دو تا کسره که زیر یک حرفی با هم نوشته میشن، دو تا کسره، یا دو تا ضمه به این شکل میبینید کنار هم، یا احیانا همون دو تا ضمه رو به این شکل هم میبینید، یک واو دیگر به این شکل، یا احیانا حتی شکل سوم و چهارمی هم در بعضی از مصاحف خواهد داشت که در نمونه‌های بعدی به شما نشون خواهیم داد. این چیست؟ این علامت دو تا فتحه با هم، دو تا کسره با هم، دو تا ضمه به این شکل یا این شکل. این هم واوی است که از این طرف نوشته شده، گویی دو تا واو، دو تا ضمه هست. این رو ما بهش میگیم تنوین و اینها انواع تنوینن. تنوین به اینها گفته میشه تنوین. دو تا فتحه با هم، دو تا کسره با هم، دو تا ضمه با هم که احیانا ضمه یا به این شکل نوشته میشه یا به این شکل، یا شکل‌های دیگری هم در بعضی از مصاحف خواهد داشت و فتحه ها احیانا رو هم دقیق یا احیانا مقداری فتح و کسره عقب و جلو هم میشه. اینها رو ما میگیم بهشون تنوین. پس تا اینجا متوجه شدیم که دو تا فتحه با هم وقتی در مصحف دیدید قرآن کریم، یا دو تا کسره با هم دیدید یا دو تا ضمه با هم دیدید، این فتحه نیست، کسره نیست، ضمه نیست. بی ارتباط با فتحه و کسره و ضمه هم نیست، چون بالاخره دو تا فتحه آوردن حتما یک ارتباطی با فتحه داره، حتما یک ارتباطی با کسره هم داره، حتما یک ارتباطی با ضمه هم داره که دو تا فتحه یا ضمه یا کسره نوشته میشه. اما حکایت چیست؟ ما اصلا چرا بهش میگن تنوین؟ ما بریم ببینیم که مثال هایی که ما در قرآن کریم، نمونه هایی که ما میبینیم، حکایت چی بوده. و تنوین، خود تنوین در معنا یعنی آوردن نون. تنوین یعنی آوردن نون.
تا اینجا متوجه شدیم پس وقتی دو تا فتحه میاد یا دو تا کسره یا دو تا ضمه بهش میگن تنوین، یعنی آوردن نون، یعنی حکایت از یک نونی است. یک نون، صحبت از نونه. نون اینه که ما می‌نویسیم نون، صحبت از آوردن نون است به همراه فتحه و یا کسره و یا ضمه، چون گفتیم دو تا فتحه و کسره و ضمه هست. بریم به سراغ دو تا فتحه با هم. اونجایی که دو تا فتحه با هم میاد روی یک حرفی چی میشه؟ چطور باید خونده بشه و چرا باید اونطور خونده بشه؟ مثالش رو با هم ببینیم. ما مثلا وقتی دو تا فتحه با هم میاد این رو میگیم تنوین. این یکی از این تنوین هاست، دو تا فتحه با هم. مثالش هم اینجوریه. سمت چپ، مثال های سمت چپ. مثلا اینطوری میبینیم روی دال دو تا تنوین، دو تا فتحه با هم میبینیم. خب این رو باید چطور بخونیم؟ الف که فتحه داره میشه ا، ب هم فتحه داره میشه ب. دال چطور میشه؟ این رو ما وقتی میتونیم بخونیم که ببینیم اصلش چی بوده. اصلش این بوده، کلمه سمت راست. یک الف داشتیم فتحه داشته ا، بی داشتیم فتحه داشته ب، دالی داشتیم که فتحه داشته د. یک نون ساکن بود. الان خواندن این خیلی آسانه نه؟ ا ب دن. نون ساکن با آخرین حرکت ما قبل که فتحه دال هست خوانده میشه. دال میچسبه به نون دن. ا ب دن، ا ب دن. اینی که سمت چپ میبینیم همین سمت راستی هست. در اصل این بوده. ما به خاطر این که در نوشته ما آسان تر بشه نون رو حذف کردیم. این نون رو برداشتیم. بعد به جای این نون یک فتحه اضافی گذاشتیم روی دال که شد این. مثال سمت چپ. الف سر جاشه، با سر جاشه، دال با فتحه خودش سر جاشه. یک دال با یک فتحه داشتیم، یک فتحه مال اون داله. یک فتحه اضافه کردیم چون اون نون ساکن رو حذف کردیم به خاطر راحت تر نوشته شدن. یک فتحه اضافی گذاشتیم اینجا. این فتحه اضافی نشان از حذف اون نون داره. به همین خاطر بهش میگیم تنوین، آوردن نون. این تنوین یعنی آوردن نون. گفتیم بی ارتباط با فتحه هم نیست وقتی دو تا فتحه داره. یعنی یک فتحه‌ای بوده روی دال، بعدش نون ساکنی بوده. الان ما وقت خواندن این حرف ا ب د دال فتحه‌ش رو میخونیم. فتحه دوم در اصل یک نون ساکنه. فتحه دوم در اصل همون نون ساکنه که ما اینجا داشتیم حذفش کردیم. وقت خواندن ما چیکار میکنیم؟ ما میگیم ا ب د، به جای فتحه دوم یک نون ساکن میگذاریم. ا ب دن، مثل این دقیقا. ا ب دن. این الف از کجا آمد؟ الف به این خاطره که وقتی که در این تنوین ابدن اگر ما بایستیم دیگه نمیگیم ابدن، میگیم ابدا. اون رو باز ان شاءالله دربارش به تفصیل صحبت خواهیم کرد در احکام، در موضوع بحث وقف کردن و ایستادن و توقف کردن. تا اینجا فقط همینقدر برای ما کافی است که بدانیم این تنوینی که به این شکل نوشته میشه، دو تا فتحه روی هم میاد، باید ما در آخر اون حرف یک صدای نون ساکن بیاریم بعد از فتحه. مثل این سو حو فن. اصلش این بوده سو حو فن. نون رو حذف کردیم، به جای حذف نون یک فتحه اضافه کردیم به ف، شد این ف با دو تا تنوین. سو حو فن. مثال بعدی ما در مصحف همچین چیزی میبینیم. رسو، ر سین بعدش واو صدای او، سو رسو لن. در اصل این بوده، سمت راست بوده، رسو لن بوده. لام فتحه داشته بعدش نون ساکنی بوده. آن نون ساکن حذف شد، به جاش یک فتحه اضافی آمده روی لام. لام دو تا فتحه گرفته مثل اینجا. به همین خاطر وقتی که ما این رو میخونیم یک لام که یک فتحه خودش داره، رسو ل، اون فتحه دوم نون نماینده اون نون ساکنی که حذف شده، به همین خاطر یک نون ساکن همیشه میاریم، لن میخونیم. لن. کتا، که تا فتحه داره، ت فتحه داره بعدش الف صدای آ میگیره. کتا بن، به فتحه داره، فتحه خودشه، یک فتحه دیگه هم اینجا اضافه است که جای اون نون ساکنه که اصلش این بوده، کتا بن. پس تا اینجا متوجه شدیم که خلاصه صحبت هر وقت دو تا فتحه میبینیم یا کسره یا ضمه در اصل یک فتحه بوده.
یک کسره بوده، یک ضمه بوده. اون همچنان سر جای خودش باقی است، در خواندن هم خوانده میشه. اون فتحه اضافی یا کسره اضافی یا ضمه اضافی، اون نون ساکنی بوده که ما حذفش کردیم به خاطر راحت تر نوشتن، اما از تلفظ حذفش نکردیم، فقط از نوشتن حذفش کردیم، اما در تلفظ باید نوشته بشه. به همین خاطر یک فتحه اضافی گذاشتیم روی فتحه اول تا متوجه باشیم که اینجا یک نونی بود ما حذفش کردیم. به همین خاطر هر جا شما دو تا فتحه دیدید یک نون ساکن باید خوانده بشه. صدای ان میگیم که ان یک فتحه بوده، یک نون ساکن، ان. دو تا فتحه با هم صدای ان میده. هر جا که دو تا فتحه با هم دیدید اون حرف رو اگه دال بود مثلا میشه دن، ب بود میشه بن، سین بود میشه سن، جیم بود میشه جن، خ بود میشه خن مثلا. و همین حکایت برای کسره هم تکرار میشه. کسره با یک نون ساکن یعنی ان، بن، تن، ثن، جن، هن، خن، دن. همین حکایت برای ضمه هم تکرار میشه با صدای اون. یک ضمه بود یک نون ساکن یعنی اون، بن، تن، سن، جن، خن، سن. این مثال هاش هست. بریم سراغ مثال کسره که با هم ببینیم. مثال کسره رو، این تنوین ان بهش میگیم، یک کسره است، یک نون ساکن بوده. در اصل اینطور بوده. ما در مصحف اینطوری میبینیم، اینطور میبینیم. اصلش اینطور بوده: شی، شین و یا که سر جاشه، شی، این همزه سر جاشه، کسرش هم سر جاشه، کسرش اینجاست. این نون ساکن فقط حذف شد، به جاش یک کسره اضافی آمد، شد شی ان. در اصل اینطور بود: شی ان، شی ان. کلن هم همینطور. این رو چطور میخونیم؟ لام تشدید داره میشه کل. تشدید دو بار بعد خوانده بشه، یک بار به همراه حرکت ما قبل، یک بار به همراه کسری که خودش اینجا داشته. کل ل. یک کسری اضافی دیگه هم اینجا داره که گفتیم همون نون ساکنه، یک نون اضافه میکنیم. کل لن، کل لن. اصلش اینطور بوده: کل، دو تا لام بوده، اولی ساکن دومی حرکت داشته، لام اول رو حذف کردیم، کسره دومی رو گذاشتیم، به جاش تشدید گذاشتیم به جای حذف لام تا دلالت بکنه به حذف لام. نون هم حذف شد، به جاش یک فتح کسره اضافی آمد، شد کل لن. جو عین، جو ضمه بعدش واو صدای او میگیره، جو عین. عین یک کسره داره، جو آیه. کسره دوم همون نون ساکنی که اینجا بوده حذف شده. من میخوام میگم جو عین، جو عین که اصلش اینطور بوده: جو عین. فضل لن، فضل ل. یک کسره خود لام ل، یک کسره اضافی همون نون ساکنه که باید حواسمون باشه بیاریمش. لن، فضل لن. اصلش این بوده: فضل لن. بریم سراغ مثال ضمه تنوین. احیانا این شکل هم میاد، یعنی ما در تنوین ها این شکل هم در بعضی مصاحف میبینیم. یک ضمه اینجا، یک حرکت اینجوری که نشان بدن دو تا ضمه است، یا دو تا ضمه پشت سر هم و یک ضمه برعکس به سمت بالا. شکل‌های مختلف میاد. بازم همون حکایت است. تنوین یعنی آوردن نون. ما مثلا در سوره اخلاص قل هو الله احد، اینجا احدون، دو تا ضمه میبینیم روی دال، یکی که ضمه خود داره است احدو، یک ضمه اضافی مال چی هست؟ مال این نون ساکنیه که حذف شده. به همین خاطر در خواندن هم ما اون نون ساکن رو باید تلفظ کنیم. یک نون اضافه میکنیم میشه احدون. رسولون، اصلش این بوده دیگه، رسولون. یک نون ساکن داشته که حذف شده، به جای این ضمه نون ساکن دو تا ضمه گذاشتیم روی لام، یک ضمه خود لام، یک ضمه هم دلالت میکنه بر حذف نون ساکن. رسولون. اینجا اشد دون، هم دال دو تا بوده، اشد دو، این همون تشدیده، دو تا دال داشتیم، اولی ساکن دومی حرکت داشت، اولی رو حذف کردیم دومی رو گذاشتیم، به جای حذف اول علامت تشدید گذاشتیم اینجا. نون هم حذف شد، بعدش
به جاش یک ضمه هم اضافه شد. اشد دون بود، اشد دون. درست شد این. الان بعدن شد این. اشد دون. شرون هم همینطور درست اینطور بود. شر رون. 2 تا را بود، یکی حذف شد تشدید اومد جاش. شر رو. یک نون ساکن هم داشت حذف شد، یک ضمه جاش اومد. شهر رون. بریم سراغ مثال ها. اما قبل از اینکه مثال ها رو خدمت عزیزان دوباره توضیح بدیم، من خلاصه صحبت رو بگم. خیلی آسانه، یعنی شاید عزیزان من چون تو تفاصیل وارد شدم که متوجه بشن که چرا باید نون ساکن آورده بشه، اما خیلی آسان است حکایت اینه که هر جا 2 تا فتحه دیدید یا 2 تا کسره یا 2 تا ضمه، خیلی آسانه. فقط اون فتحه که سر جاش هست، ضمه هم سر جاشه، کسره هم سر جاشه، به جای فتحه دوم و ضمه و کسره دوم یک نون ساکن اضافه کنید. همین. مثلا هر جا که 2 تا فتحه با هم دیدید صدای ان میگیره اون حرف. هر جا صدای 2 تا فتحه با هم دیدید اون حرفی که 2 تا فتحه روش هست صدای ان میگیره. بن، تن، سن، جن، خن، هن، دن، زن، رن تا آخر. و همینطور اگر 2 تا کسره دیدید صدای ان میگیره. بن، تن، سن، جن، خن، هن، سن، کن، من، لن. و اگر 2 تا ضمه دیدید صدای اون میگیره، مثل بن، سن، خن، فن، قن، لن، من. مثال ها رو با هم ببینیم. الان خای یا ساکن است، را فتحه داره، صدای چی میگیره؟ ان. یک فتحه مال هست، یک فتحه مال چی هست؟ مال نون ساکنه. خای رن، خای رن، طای رن، طای رن، لا ای بن. اینجا ضمه داره. لا ای بن، لا ای بن، لا ای بن. ما سا دن. د اینجا کسره داره، 2 تا کسره هست. د یک کسره که ما رو خود داره. ما سا د. یک نون هم اضافه کنیم، نون ساکن. ما سا دن. صد ده. اگه تنوین اگر یک فتحه بود میشد صد ده. حالا که 2 تا یک نون ساکن اضافه میکنیم فقط. صد دن، صد دن. مثال بعد خو فن. اینجا ف 2 تا کسره داره، یکیش که خود کسره ف است، خو ف. کسره دوم یک نون ساکن جاش میگذاریم، خو فن. لو هن. رحمتن. یک فتحه مال خود ت هست، یک نون ساکن هم اضافه میکنیم آخرش، تن. رحمتن. ابدن، ابدن. دال فتحه داره، ابدا. این فتحه دوم رو هم ما یک نون ساکن بهش اضافه کردیم، ابدن. علمن، علمن. اینجا 2 تا فتحه با هم هست بالا، علمن. یومن 2 تا ضمه داره، اولی مال خودشه، مو. دومیش صدای نون میگیره، یومن. اثمن، اثمن. حبلن، حبلن. لام یک ضمه داره، لو. حبلو. یک نون ساکن رو آخرش اضافه میکنیم چون در اصل یک نون ساکن بوده که حذف شده جاش ضمه اومد. حبلن. اجرن، اجرن. اصلش رن بوده، نون ساکن حذف شده اما ضمه سر جاش هست. اجرن. تذکرتن، تذکرتن. تون اینجا 2 تا ضمه بوده که یکیش هست تو و هر دوش هستن. البته یک ضمه با نون ساکن بوده که الان 2 تا ضمه دلالت میکنه، یکیش بر نون ساکن. تذکرتن. مثال بعدی رو با هم ببینیم. وای لون، وای لون، وای لون. کن زن و دن. تنوین 2 تا فتحه با هم صدای ان میگیره، یک فتحه که خود ا هست، یک نون ساکن هم هست، ان. و دن. مرتن. تنوینی که 2 تا ضمه داره، تنوین اون گفته میشه، صدای اون میگیره. مرتن، مرتو. یک نون ساکن اضافه کنیم، تن. احدو. یک نون ساکن هم اضافه میکنیم، دن.
احدون احدون. فتنه تو نون ساکن رو اضافه کنیم تون میشه فتنتون. یوم اذن ذ کسری که هست یک نون ساکن رو اضافه کنیم ذن یوم اذن یوم اذن. عدو اینجا تشدید داره واو عدو ون ون یک نون آخرش میاریم چون تنوین داره. که فن ف خودش فتحه داره اون فتحه دوم یک نون ساکن بوده به جاش نون ساکن میاریم که فن در خواندن که فن. مغفرتون دو تا ضمه اولیش مال خود ت است تو دومی نون ساکنی بوده که حذف شده مغفرتون. مثلا غرقن کرتون زجرتون لهون واو له و بوده یک نون ساکن هم آخرش بوده که حذف کردیم جاش یک ضمه اضافی گذاشتیم له ون به خاطر اون نون ساکنی که آخرش حذف شد. انشاءالله که عزیزان موضوع تنوین رو هم کامل یاد گرفته باشن. ما مثال هایی که داشتیم یک بار دیگه خلاصه میکنیم موضوع رو و با هم میبینیم. احیانا شما این تصویر رو داشته باشیم این شکل ها رو در قرآن کریم میبینید دو تا فتحه با هم یا دو تا کسره با هم یا دو تا ضمه که احیانا به این شکل نوشته میشه یا به این شکل نوشته میشه و ما به اینها میگیم تنوین یعنی آوردن نون ساکن. در اصل حکایت این بوده که فتحه‌ای بوده بعد از فتحه نون ساکنی بوده کسره‌ای بوده بعدش نون ساکنی بوده ضمه‌ای بوده بعدش نون ساکنی بوده که اون نون ساکن رو ما حذف کردیم در نوشتن و به جای اون نون ساکن یک فتحه اضافی یا کسره اضافی یا ضمه اضافی نوشتیم. الان هم شما وقتی که دو تا فتحه میبینید پیش خودتون اینطور میگید خب یک فتحه که مال خود اون حرفه صدای یک نون ساکن هم داشته یعنی ان. اگه دو تا فتحه دیدید همیشه صدای ان میگیره اون حرف. اگه دو تا کسره دیدید اون حرف صدای ان میگیره. اگر دو تا ضمه دیدید با هم اون حرف صدای اون میگیره. همین رو مد نظرتون باشه. حتما در موضوع خواندن تنوین براتون کمک زیادی خواهد کرد. این بود بحث تنوین که انشاءالله برای شما عزیزان جا افتاده باشه. باز هم سعی بکنید که تکرار بکنید این موضوع رو. بعد تنوین ان با دو تا فتحه، تنوین ان دو تا کسره و تنوین آن دو تا ضمه. یک فتحه بوده با یک نون ساکن، یک کسره با یک نون ساکن و یک ضمه با یک نون ساکن. تنوین یعنی آوردن نون. به همین خاطر ما وقتی که دو تا فتحه با هم میخونیم صدای نون اضافه میکنیم. فتحه با نون ان میگیم، کسره که میخونیم ان میگیم و ضمه هم که میخونیم بهش میگیم اون حرف رو با صدای اون میخونیم. ان شاءالله که در تمرین ها باز بیشتر و بیشتر برای شما عزیزان جا خواهد افتاد. حتما بیننده برنامه‌های بعدی هم باشید. نکات مهم دیگری هم باقی مانده. نهایتا ما شاید کل درس‌های ما از 14-15 درس بیشتر نشه برای روخانی قرآن کریم و بعد از اون ان شاءالله شروع خواهیم کرد به کلام الله مجید و من این بشارت رو به شما میدم و این ضمانت رو میکنم که اگر این 14-15 درس رو که وقت زیادی هم نخواهد گرفت ان شاءالله با دقت خوب متوجه بشید و تمرین ها رو تکرار بکنید و یاد بگیرید، باذن الله تعالی هر جایی از قرآن کریم رو که باز بکنید روخانی او رو مشکلی نخواهید داشت و به راحتی خواهید توانست که بخوانید. سرعتتون شاید در ابتدا کم باشه ولی بعد به مرور زمان سرعتتون هم زیادتر و زیادتر و زیادتر خواهد شد. بیننده برنامه‌های بعدی خودتون باشید تا بتونیم به همراه شما عزیزان قرآن کریم رو بخوانیم، یاد بگیریم و به دیگران بیاموزیم تا مصداق این حدیث رسول صلی الله علیه و سلم باشیم که فرمود بهترین شما کسی است که قرآن را یاد بگیرد و به دیگران یاد بدهد. تا برنامه بعد همه شما عزیزان رو به الله متعال می‌سپارم. الله یار و نگهدارش. شوقا إلى الموت
أسلمت روحي للإله. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة. شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله.